هر چقدر بیشتر شاکر باشی زندگیت زیباتر میشه. انسان ها به اندازه ای از زندگی لذت میبرند که در آرامش و عشق زندگی کنند. همه آدم ها میان به این دنیا زندگی رو تجربه میکنن. از بچگی بهشون میگن بزرگ میشی دکتر میشی مهندس میشی این میشی اون میشی خلبان میشی ال میشی تاکسی شوفر میشی هرچی که بعد میری زن میگیری شوهر میکنی بچه میاری خوشبخت میشی. حالا این خوشبختی رو پشت چی قایم کردن که هیچ وقت اون آدم رنگ خوشبختی رو با این چیزا نمیتونه پیدا کنه؟ خوشبختی رو در پشت این چیزها قایم کردن و در آخر هم یارو بهش نمیرسه. خوشبختی یعنی این که در لحظه زندگی